به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه همراهان عزیز سایت توسینسو. حسین خورنگ هستم با جلسه سوم از دوره آموزشی جنگو در خدمت شما عزیزان هستم. تو این جلسه ما اولین صفحه وبسایت خودمون رو ایجاد میکنیم و با مفهوم اپ توی جنگو آشنا میشیم. برای این کار من اول سرور خودم رو ران میکنم با دستور پایتون manage.py run server این کار رو انجام میدم. توی جلسه قبل اگه با من همراه بوده باشید به ما یه پیام میداد زمانی که سرورمون رو ران میکردیم. میگفت در واقع پیام هم به این صورت بود که میگفت 18 تا مایگریشن آن اپلای نشده دارید که ممکنه پروژه شما تا زمانی که این مایگریشن ها رو برای اپ های ادمین آس کانتنت و سشن در واقع اپلای نکنید این ممکنه برنامه به درستی کار نکنه. برای حل این مشکل هم گفته بیایم پایتون manage.py مایگریت رو بزنید تا این مایگریشن ها اپلای بشن. خب حالا اول از همه این اپ چیه یا اپس چیه؟ اپ مخفف اپلیکیشنه و به معنای برنامه است. جنگو به زمانی که ما یک پروژه ایجاد میکنیم، یک پروژه جدید ایجاد میکنیم، یه سری اپ در واقع درون پروژه ما ایجاد میکنه که هر اپ در واقع هر برنامه وظیفه یک کار رو بر عهده میگیره. اگه من میخوام بهتر به شما نشون بدم، اگه بیایم تو قسمت ستین و بعد تو این قسمت اینستال اپس، این 4 تا اپی که اینجا گفته باید بیایم عمل مایگریشن رو براشون انجام بدیم اینجا نوشته شده، در واقع اینجا قرار داده شده و 2 تا اپ دیگه هم هست که حالا باشون آشنا خواهیم شد. یکی برای پیام های و یکی هم برای کار با استاتیک فایل ها. خب برای اینکه ما بیایم در واقع این مشکل رو حل کنیم به ما گفته بیایم پایتون manage.py مایگریت رو بزنید. عرض کردم که جنگو به صورت پیش فرض میاد این برنامه ها، این اپ ها رو درون پروژه ایجاد میکنه تا هر کدومشون و به هر کدومشون یک وظیفه در واقع میده که باید یه سری کارها رو انجام بدن. ما خودمون هم اپ ایجاد میکنیم، برنامه ایجاد میکنیم، در موردش توضیح میدم تو همین جلسه. ما اپ در واقع با هم ایجاد میکنیم. حالا چرا ما باید بیایم برای این اپ ها، این برنامه باید بیایم این عمل مایگریشن رو انجام بدیم؟ الان در واقع برای اینکه دیتابیس ما در واقع بیاد این برنامه ها رو جداولشون رو ایجاد کنیم تو دیتابیس خودمون، بعد این در واقع برنامه ها درون دیتابیس قرار بگیرن، لازمه که ما این عمل مایگریشن رو ابتدای پروژمون بیاین عمل مایگریشن رو انجام بدیم. مایگریشن برای چه زمانهایی استفاده میشه؟ برای زمانهایی که ما تغییری توی برنامه خودمون داشته باشیم و بخوایم این تغییرات رو درون دیتابیس اعمال کنیم، میایم از این در واقع پایتون manage.py مایگریت، از این دستور مایگریت میایم استفاده میکنیم. پس هر زمانی که ما تغییری تو برنامه داشته باشیم و بخوایم تو دیتابیس اعمال کنیم، از این مایگریت استفاده میکنیم. این از مایگریت. با اپ هم آشنا شدیم. حالا من بعد از اینکه این دستور مایگریت رو زدیم باز هم در مورد اپ توضیح بیشتر خواهم داد. فعلا من سرورم رو متوقف میکنم، میام با دستور در واقع همون دستوری که جنگو به ما گفته برای مایگریت کردن این اپ ها، میام اون دستور رو میزنم با دستور پایتون manage.py migrate. میام در واقع این اپ ها رو هم درون دیتابیس قرار میدیم و تا برنامه بدون مشکل کار کنه. خب این از این. اگه من اینو بیام یه بار رفرش کنم، میبینیم اصلا عکس دیتابیس ما تغییر کرده. این از در واقع اپ هایی که خود جنگو در اختیار ما قرار داده تا یه سری کارها رو که خود جنگو براشون مشخص کرده انجام بدن. حالا باهاشون آشنا خواهیم شد. خب این از این. حالا نکته‌ای که وجود داره، ما الان قراره بیایم در واقع صفحه اصلی وبسایت خودمون رو ایجاد کنیم. من قبل از اینکه این مطلب بگم، این نکته رو بگم که اونایی که با پایچارم دارن کار میکنن باید حتما محیط مجازیشون رو درون برنامه فعال کنن تا بتونن این دستورات در واقع جنگویی رو وارد کنن. برای این کار اگر این اسم محیط مجازی اینجا قبل کد ها نیامد، باید بیام برای این کار قسمت فایل، ستینگ و بعد باید بیایم تو این قسمت پروژکت. حالا اسم پروژه من وبسایت ممکنه برای شما متفاوت باشه. این قسمت پروژکت اینترپرتر، بعد این چرخ دنده رو باید بزنید، اد رو باید بزنید، بعد این قسمت ویرچوال انوایرمنت اگزیستینگ انوایرمنت رو انتخاب کنید، 3 نقطه رو بزنید و بعد باید برید تو اون مسیری که در واقع اومده بودید محیط مجازیتون رو نصب کردید. پس من میرم به همون مسیر. تو دسکتاپ بود، تو پوشه کورس، بعد اسم محیط مجازی ما در واقع اون پوشه محیط مجازی رو انتخاب میکنم، میرم پوشه اسکریپتس،
و بعد این فایل python.exe رو باید انتخاب کنید، اوکی رو بزنید تا این در واقع پکیج هایی که نصب کردیم برای شما تو محیط مجازی بیاد و این محیط مجازی اینجا فعال بشه. یه بار که ترمینالتون رو باز بسته کنید محیط مجازی براتون ایجاد میشه. این از این نکته. خب حالا قرار شد ما صفحه اصلی وبسایتمون رو تو این جلسه بیایم در واقع اون صفحه اصلی رو ایجاد کنیم. برای این کار پس ما به یک آدرس جدید نیاز داریم. من اگر بیام سرور رو دوباره ران کنم، اون صفحه اصلی رو در واقع مشاهده کنیم با هم. این الان صفحه اصلی وبسایت ما میخوایم بیایم تغییر بدیم و در واقع صفحه اصلی خودمون رو داشته باشیم. یعنی صفحه اصلی پیش‌فرض جنگوه. خب برای این کار ما میایم در واقع چیکار میکنیم؟ ما جنگو به ما پیشنهاد میکنه که بیاید پروژه خودتون رو به برنامه‌های کوچکتر یا همون اپ‌های کوچکتر تقسیم کنید و به هر اپ یک وظیفه‌ای رو بدین، یک مسئولیتی رو به هر اپ بدین. من میخوام بیام تو این دوره کارهای مربوط به رجیستر کردن، لاگین کردن، لاگات کردن کاربر، کارهایی که مربوط به ثبت نام و اینجور چیزا میشه رو با درون یک اپ انجام بدم و کارهای مربوط به محصولات مثل در واقع دسته‌بندی ها، صفحه جزئیات، این چیزا رو بیام توی یه اپ دیگه انجام بدم. خب مثلا کامنت گذاشتن توی برای محصول، این کارها رو بیام توی یک اپ در واقع درون یه اپ دیگه انجام بدم جدا از اون اپ مربوط به رجیستر کردن. حالا ما احتمالاً توی این پروژه 3-4 تا اپ ایجاد می‌کنیم با هم. برای چی ما میایم برنامه رو در واقع پروژه‌مون رو به برنامه کوچیک‌تر تقسیم کنیم؟ برای اینکه اگر من تو صفحه مثلا کاربر نتونه بیاد لاگین انجام بده یا نتونه به درستی ثبت نام انجام بده، میدونم مشکل از کدوم اپ، مشکل از کجاست، من میرم درون همون اپ و مشکل رو حل میکنم. یعنی یکی از فایده های تقسیم کردن در واقع کارها توی پروژه جنگویی اینه. شما میدونید این مشکلی که الان به وجود اومده مربوط به کدوم اپ میشه، به کدوم قسمت میشه، به کدوم برنامه میشه و همونجا میریم اون مشکل رو حل میکنیم. پس در واقع ما هم میایم طبق پیشنهادی که جنگو داده و هم در واقع تقریبا همین کار رو میکنن تو پروژه های چه کوچیک چه پروژه های بزرگ، میان همین کار رو میکنن. در واقع پروژه رو به اپ های کوچکتر تقسیم میکنن و به هر اپ در واقع یک وظیفه رو محول میکنن. ما هم همین کارو میکنیم. میام سرور رو اول متوقف میکنم، بعد برای ایجاد کردن اپ توی جنگو با دستور python manage.py start app و یک اسم به اپتون میدین. هر اسمی میتونید به اپتون بدین. من میذارم هوم و بعد خب این الان ایجاد شد. یه بار رفرش کنم این اپ هوم برای من ایجاد میشه، همون اسمی که من بهش دادم. و بعد درون این اپ خودش چندین فایل وجود داره که حالا باش آشنا خواهیم شد. حالا من قرار شد بیام صفحه اصلیمو اینجا ایجاد کنم، درسته؟ درون این اپ ایجاد کنم. برای اینکه ما این عمل رو انجام بدیم اول باید این اپی که ایجاد کردیم رو به جنگو معرفی کنیم. الان هر بار که یک اپ جدید ایجاد میکنید اولین قدمی که باید بردارید این که برید این اپ رو به جنگو معرفی کنید، چون جنگو خودش از این موضوع خبردار نمیشه که ما یه اپ جدید ایجاد کردیم. برای این کار به قسمت ستینگ میریم و بعد درون همین قسمت اینستال اپ میایم اپ خودمون رو به جنگو معرفی میکنیم. دو روش وجود داره درون یک کوتیشن، بعد حتما بعدش باید کاما رو قرار بدید. دو تا روش وجود داره. روش اول که اسم فقط اپمون رو بنویسیم که اسم اپم هوم بود، این یه روش اول. روش بعدی که معمولا این روش استفاده میشه، خود جنگو اینو پیشنهاد میکنه به این صورتی که میایم اسم اپ دات اپس که منظور همین فایل اپس، بعد home.apps، بعد باید بگیم دات دوباره اسم اپ، این بار حرف اولش بزرگه، بعد config. به این صورت میایم در واقع اپ خودمون رو به جنگو معرفی میکنیم. من هم به همین روش عمل میکنم. این که میگم پیشنهاد جنگوه منظور داکیومنتیشن رسمی جنگو که بهترین منبع، بهترین کتاب به نظرم برای یادگیری جنگوه. آدرس وبسایتش هم اگه بخوام به شما بگم، آدرس وبسایتش هم اینجا قرار داده، حالا مخفف داکیومنتیشن docs.djangoproject.com، یعنی آدرسش به این صورت میشه. آدرس خود داکیومنتیشن جنگو رو اگه خواستید اینجاست. میتونید برید در واقع مطالبی که درش قرار داده و بسیار مطالب مفیدیه و تمام در واقع
در واقع کارهایی که باید برای ساخت پروژه های جنگوی ما انجام بدیم ما همه رو اومده اونجا قرار داده. میگم بهترین کتاب، بهترین منبع مطالعه داکیومنتیشن جنگوی، پیشنهاد میکنم روزی یه ربع الی 20 دقیقه این داکیومنتیشن رو مطالعه کنید. خب این از این. اومدیم اپ خودمون رو معرفی کردیم، پس اولین گام بعد از ایجاد اپ معرفی اون به جنگوه. حالا دوباره برای اینکه ما بیایم در واقع، چون قرار من بیام درون این اپ بیام اون آدرس رو ایجاد کنم، کاری که انجام میدم اینه هر زمانی که ما یه اپ هم ایجاد میکنیم، یه اپ جدید ایجاد میکنیم، میایم به فایل URLs و این فایل URLs مربوط به ساخت آدرس و URL اپمونه. خب ما در واقع ما برای اپ خودمون بخوام یک آدرس، یک URL جدید ایجاد کنیم، یک URL براش ایجاد کنیم، باید بیایم درون در واقع دایرکتوری پروژه خودمون و تو فایل URLs، این فایل URLs میشه URL روت برنامه‌تون که درون این فایل URL شما آدرس دهی میکنید به اپ خودتون. برای اپ خودتون هر اپ جدیدی که ایجاد میکنید اینجا میاین و یک آدرس URL براش در واقع در نظر میگیرید. این رو چطوری انجام میدید؟ تو فایل URLs این کار رو با استفاده از پس انجام میدیم که یک مسیر یا یک آدرس یا یک URL جدید با استفاده از این پس میشه ایجاد کرد. خود جنگو اینو ایمپورت کرده از قبل، from django.urls اومده اینو ایمپورت کرده. بعد آدرس ها رو درون یک لیست ما قرار میدیم، اسمش هم میذاریم URL patterns و بعد با استفاده از پس گفتم که میایم اینو ایجاد میکنیم. الان یه آدرس خود جنگو از قبل برای ما ایجاد کرده به اسم ادمین که این مربوط میشه به ادمین پنل وبسایت که تو جلسات آینده با این آدرس و در مورد این ادمین پنل خواهم گفت. حالا ما بیایم اول آدرس مربوط به این اپ خودمون رو ایجاد کنیم. برای این کار با استفاده از پس پرانتز باز و بسته درون یک در واقع کوتیشن میایم یک اسم در واقع برای این URL خودمون انتخاب میکنیم. من میذارم هوم فوروارد اسلش رو حتما باید قرار بدیم. خب این از این. حالا ما با این ستینگ دیگه کاری نداریم. برای اینکه درون اپ خودتون صفحات ایجاد کنید، آدرس در واقع آدرس های جدید، URL های جدید ایجاد کنید برای اپ خودتون، باید بیان یک فایل پایتونی ایجاد کنید به اسم، حالا هر اسمی میشه داد ولی معمولا در واقع 100% کسایی که با جنگو کار میکنن اسم این فایل رو میذارن URLs. خب یک فایل پایتونی به اسم URLs ایجاد میکنیم. اینجا اون صفحاتی که میخوایم برای این اپ ایجاد کنیم، مثلا من میخوام صفحه مربوط در واقع صفحه اصلیمو درون این اپ ایجاد کنم، پس آدرس URLش رو اینجا ایجاد میکنم. بعد مثلا برای صفحه محصولات خودم، اینکه تمام محصولات رو به کاربر نشون بدم، میخوام یه صفحه جدید ایجاد کنم، یه صفحه جدید داشته باشم، در واقع یه صفحه‌ای داشته باشم که اینا رو به کاربر نشون بدم، پس نیاز به یک URL جدید دارم، یک آدرس جدید دارم، این رو هم اینجا ایجاد میکنم. یا مثلا برای صفحه جزئیات من میخوام در واقع یه صفحه‌ای داشته باشم که کاربر مثلا اون محصول رو انتخاب کرد بره و مثلا جزئیات اون محصول رو ببینه. این آدرس ها رو، این URL ها رو ما اینجا ایجاد میکنیم. برای این کار ما میایم درون هر اپ یک فایل URLs، یه فایل پایتونی به اسم URLs ایجاد میکنیم. برای ایجاد کردن URLs مثل URL روت برنامه‌مون از این پس کمک میگیریم. پس میایم from django.urls ایمپورت میکنیم پس رو و بعد کار بعدی که انجام میدیم، گفتم آدرس ها رو درون یک لیست قرار میدیم، URL ها رو درون یک لیست قرار میدیم، اسمش هم میذاریم URL patterns که اونو برابر با یک لیست قرار میدیم. حالا با استفاده از پس من میام آدرس در واقع اون URL صفحه، در واقع URL یا همون صفحه اصلی خودم رو ایجاد میکنم. باز درون یک کوتیشن یک اسمش میدم. اینجا مثلا به اون آدرس صفحه اصلی ما اسمش رو میذارم جنگو فوروارد اسلش حتما قرار بدید و بعد کاما، بعدش باید کاما رو قرار بدید. حالا الان آدرس رو در واقع آدرس صفحه اصلیمو که انتخاب کردم، اینجام آدرس URL مربوط به اپ خودم رو در واقع در این قسمت URL روت اومدم و آدرس اپ خودم رو مشخص کردم. تو این فایل URLs اومدم آدرس صفحه اصلیمو مشخص کردم. برای اینکه ما در واقع به جنگو بگیم و به این در واقع این آدرس هایی که اینجا ایجاد میکنیم درون اپ خودمون رو شامل این در واقع آدرس بکنیم، بیایم بگیم که آقا مثلا به جنگو بگیم که
این اپی که ما اومدیم بهش آدرس دادیم یک سری در واقع صفحات دیگه ای هم درون خود اپ داریم، اونها رو هم در نظر بگیر و به کاربر نشون بده. اگه کاربر اومد اون آدرس رو وارد کرد، بیا اونها رو برای نشون بده. ما باید بیایم اینها رو هم درون این مسیر در واقع مشخص کنیم، درون این آدرس مشخص کنیم. اینو چطوری مشخص میکنیم؟ با استفاده از include که اول میایم اینو ایمپورت میکنیم، از همون django.urls میایم ایمپورت میکنیم، بعد include رو اینجا صدا میزنیم، پرانتز با تو بسته، اول درون کوتیشن اسم اپ خودمون و بعد اون اسم اون فایلمون که urls بود. همین. الان در واقع ما اومدیم فایل های URLی که درون این اپ خودمون ایجاد میکنیم رو اومدیم در واقع به جنگو معرفی کردیم، اومدیم یه جوری مشخص کردیم که این اپ ما، این اپ هوم ما که بهش آدرس دادیم، خودش یک فایل URLزی داره که درون اون حالا URL های وجود داره و قرار ما به کاربر اون صفحات رو نمایش بدیم. پس از این اینکلود برای شامل کردن آدرس های درون اپ به آدرس خود اپ استفاده میکنیم. و بعد جنگو پیشنهاد میکنه که بیایم برای هر آدرس اپ خودمون یک نیم اسپیسی انتخاب کنیم، یک نیمی در واقع به این آدرس اپ خودمون بدیم. این رو با استفاده از میگه نیم اسپیس بیاید این کارو بکنید. درون نیم در واقع درون همین اینکلود، درون همین پرانتز اینکلود نیم اسپیس رو می‌نویسیم، اون رو برابر قرار میدیم با یک اسم، درون کوتیشن هم باید قرار بدین. پیشنهاد جنگو اینه که میگه حتما بیاید در واقع اسم این نیم اسپیس خودتون رو اسم اپتون انتخاب کنین. اسم اپم هوم بوده، پس اسم این نیم اسپیس رو میذارم هوم. این از این. پس برای اینکه این کار برای چیه؟ برای اینکه اگر ما یک آدرس مشابهی داشتیم، آدرس URL مشابهی داشتیم، با استفاده از این نیم اسپیس ها بیایم اینا رو تفکیک کنیم که جنگو قاطی نکنه. کاما هم انتهای در واقع این مسیرتون، پس در واقع این پس انتهاش کاما حتما قرار بدیم. این از این. حالا این بخش دیگه کامل شده، حالا میریم سراغ این بخش. بعد از اینکه ما اومدیم URL رو ایجاد کردیم، طبق معماری جنگو کاربر میاد URL رو وارد میکنه. ما اومدیم الان URL رو مشخص کردیم. بعد میایم بعد از اینکه URL رو وارد کرد میاد درون ویو. پس ما الان لازم به یک ویو داریم که درخواست هایی که کاربر میفرسته رو اینجا کنترل کنیم، هندل کنیم. پس ما میایم بعد از در واقع این پس یک اسم URL میگیره از ما و یک اسم ویوز میگیره. کافیه بنویسیم views دات و یک اسم به این ویومون بدیم. هر اسمی میتونید بدیم، من میذارم هوم. و بعد جنگو پیشنهاد میکنه که یک نیم، یک اسم به URL خودتون بدید. تو اگر URL مشابهی همچین اسمی درون اپ دیگه ای داشتید با هم قاطی نشه. من اسمشو میذارم هوم. این از این. حالا ما باید، چون داریم اینجا از در واقع اومدیم ویوز رو صدا زدیم، این ویوز چیه؟ این فایل ویوزی که اینجا قرار داره. چون اومدیم این فایل ویوز رو صدا زدیم، باید بیایم اینو ایمپورت کنیم. چطوری اینو ایمپورت میکنیم؟ میگیم from دات، یعنی از همین دایرکتوری که اینجا قرار داریم، دات به معنای همین دایرکتوریه. ایمپورت کن فایل ویوز رو. دیگه الان این ارور رو به ما نمیده. اینجا مشخص میکنیم کدوم ویوه. و بعد حالا باید بریم این ویو رو ایجاد کنیم که این کار رو انجام خواهیم داد. یه نکته وجود داره، زمانی که ما میایم نیم اسپیس میدیم، میتونین نیم اسپیس رو ندید به اپ خودتون. اگر نیم اسپیس دادین به اپ خودتون، باید بیاین درون این فایل URL مربوط به اپ خودتون اینجا یک در واقع اپ نیم رو مشخص کنید. اسم اپتون رو باید اینجا مشخص کنید. اپ نیم رو باید برابر قرار بدیم با اسم نیم اسپیسی که در واقع مشخص کردیم. اپ نیم شما اسمش همون اسم در واقع نیم اسپیس میشه. این نیم اسپیس چقدر تلفظش سخته. پس اگر از نیم اسپیس استفاده میکنید، حتما باید تو این فایل در واقع اپ خودتون، فایل URL اپ خودتون، اپ نیم رو مشخص کنید که همون نیم اسم همون نیم اسپیس میشه. بعد این از این. حالا گام بعدی چیه؟ بیایم ویو رو مشخص کنیم، در واقع این ویو رو ایجاد کنیم. میریم به فایل ویوز. بعد تمام ویوهای ما یک فانکشنن. اسم ویو که هوم بود اینجا مشخص کردیم، اسم ویومون هوم.
بعد میایم حالا تمام ویو های ما بدون استثنا ریکوست رو میگیرن، یعنی یک درخواست رو میگیرن. گفتم که ویو ها تو این چرخه جنگو میان درخواست ها رو از کاربر میگیرن، پس تمام ویو ها یک فانکشنن که ریکوست رو از یک درخواست رو از کاربر میگیرن و ریترن میکنن. در واقع فانکشن ها یه چیزی رو باید در واقع ریترن کنن دیگه، میان ریترن میکنن یک پاسخ، اون پاسخ مورد نظر ما رو به کاربر. حالا برای در واقع پاسخ فرستادن ما از HTTP response، از در واقع متد HTTP response کمک میگیریم. برای این کار میام اول اینو ایمپورت میکنیم، میگیم from django.http ایمپورت میکنیم HTTP ایمپورت میکنیم HTTP ریسپانس و اچش فقط بزرگ، این ریسپانس هم آرش بزرگ. پس برای فرستادن پاسخ به کاربر از این HTTP ریسپانس استفاده میکنیم. HTTP ریسپانس رو صدا میزنیم درون یک پرانتز و بعد پرانتز باز و بسته، بعد درون یک کوتیشن پاسخ مورد نظرمون رو به کاربر میدیم. مثلا کاربر اومد در واقع آدرس صفحه اصلیمون رو وارد کرد، فعلا من میخوام بهش بگم مثلا به فارسی هم میتونید بگید، به انگلیسی هم میتونید بگید، هیچ فرقی نمیکنه. میخوام بگم به وب سایت ما خوش آمدید. حالا به انگلیسی هم میتونید پاسخ بدید، فرقی نمیکنه. حالا میریم یک بار در واقع این رو چک میکنیم، میایم سرورمون رو فعال ران میکنیم با دستور python manage.py run سرورمون رو ران میکنیم. منتظر میشم سرور ران بشه. خیلی سریع راه میشه، من چون دارم از نرم افزارهایی برای ضبط استفاده میکنم یکمی طول میکشه. خب حالا الان آدرس وبسایت ما تا قبل از مشخص کردن این آدرس ها همین آدرس 127.0.1 بود. الان اگه من بیام در واقع اینو یه بار رفرش کنم یا یه بار به این آدرس برم، پاسخی که میگیریم به این صورته، میگه page not found، هیچ در واقع آدرسی با این نام وجود نداره درون پروژه ما. ببینید الان اینجا خودش گفته دو تا آدرس داره، یکی ادمین یکی هوم. خب بعد من میام پس میرم به آدرس هوم، همونجوری که اینجا خودش مشخص کرده میزنم هوم رو. بعد اینجا میگه که ببینید شما یه هوم دارید، بعد باید برای اینکه در واقع بعدش هم یک جنگو دارید. به چه صورت میشه الان آدرس؟ من اگه اینطوری توضیح بدم بهتره. ببینید الان آدرس ما اولش میشه هوم. هوم چی بود؟ اسم در واقع این آدرسی بود که ما به اپ نیم در واقع به اپ خودمون دادیم، آدرس اپ در واقع ما. پس اولش میشه آدرس اپ ما که اسمشو گذاشته بودیم چی؟ هوم. اینجا در واقع مشخص کردیم هوم. بعدش در واقع اومده بودیم برای الان جنگو هنگ کرده، عذرخواهی میکنم از ویدیو رو در واقع بیام، ببخشید دوستان. اولی در واقع الان آدرس دهی به این صورت میشه، اول میشه اسم اپ نیم ما، یعنی اسم آدرس اپ نیم ما. اسم آدرس اپ نیم ما چی بود؟ هوم. بعد چی میشه؟ بعد اومدیم گفتیم خود در واقع صفحه اصلیمون، اومدیم آدرسش رو اینجا درون این فایل URLs مشخص کردیم دیگه، اسمش هم گذاشتیم جنگو. پس میشه چی؟ باید آدرس بهش بدیم چی؟ هوم، بعد میشه جنگو، یه فوروارد اسلش اینتر رو که بزنیم میبره ما رو به صفحه اصلی ما و اون پاسخ رو در واقع به ما نشون میده. الان کاربر اومده یک URL وارد کرده، رفته تو ویو و ویو اومده یک پاسخ به کاربر برگردونده، همون پاسخی که مد نظرمون بوده. حالا شما فرض کنید میرید یه دامنه میخرید مثلا www.django.com، بعد کاربر میخواد بیاد صفحه اصلیتون رو ببینه، میزنه www مثلا همون فلان آدرس دیگه. اما اگه به این صورتی که الان ما عمل کردیم، نه اون jango.com بهش نمایش داده نمیشه، باید بیاد کاربر بزنه هوم، بعد از jango.com باید بزنه هوم، دوباره باید بیاد بزنه جنگو، که اصلا منطقی نیست، توی وبسایتی هم به این صورت نیست. صفحه اصلی همون میشه آدرس در واقع همون در واقع دامنه‌ای که برای وبسایتتون خریداری میکنید. برای اینکه ما آدرس در واقع صفحه اصلی وبسایتتون رو بذاریم همون 127.0.1 چیکار میکنیم؟ میایم درون در واقع این آدرسی که به اپ خودمون دادیم، درون این URL روت برنامه‌مون، میایم این هوم رو در واقع کلا پاک میکنیم، یک رشته خالی، یک استرینگ خالی قرار میدیم.
بعد آدرس ما چطوری تغییر میکنه؟ الان آدرس ما الان میشه یک استرینگ خالی، اپ نیم در واقع اسمش شده یک استرینگ خالی، بعد میشه چی؟ جنگو فوروارد استش. دوباره اینتر رو بزنم ما رو میاره به همینجا. دیگه اون هومه دیگه لازم نیست. حالا این جنگو رو میخوایم برداریم، چیکار میکنیم؟ میریم تو این یو آر ال مربوط به اپ خودمون، این جنگو رو برمیداریم و بعد یه بار من الان رفرش کنم به ما ارور میده، چون میگه پیج نات فاند، همچین آدرسی وجود نداره. حالا من بیام اینتر بزنم به وبسایت ما خوش آمدید، اون پاسخ رو به ما برمیگردونه. پس ما میایم به همین روش عمل میکنیم، یعنی صفحه آدرس صفحه اصلیمون رو همین انتخاب میکنیم، میایم هم به این اپ نیم خودمون اون آدرسی که میدیم و یک رشته خالی، یک استرینگ خالی قرار میدیم برای در واقع آدرسی که مربوط به صفحه اصلیمون میشه و تو این فایل URLs درون اپ خودمون ایجاد کردیم اون رو هم در واقع میایم یک رشته خالی قرار میدیم. به این صورت ما میایم صفحه اصلی خودمون رو الان اومدیم ایجاد کردیم. یه بار دیگه من میام یک URL دیگه ایجاد میکنم تا با این چارچوب کار بیشتر آشنا بشیم. الان من میخوام برای این اپ خودم مثلا الان این شده صفحه اصلیمون، من میخوام مثلا یک صفحه داشته باشم تا تمام در واقع محصولات رو تو اون صفحه نشون بدم. دیدید دیگه تو وبسایت ها دیگه مثلا یا مثلا من یک در واقع آدرسی داشته باشم که کاربر اگر خواست بیاد مثلا عمل ثبت نام انجام بده، بیاد مثلا این با وارد کردن این آدرس رجیستر بیاد مثلا بره به اون صفحه مربوط به ثبت نام. برای اینکه من یه URL جدید ایجاد کنم، من اینا همه رو ببندم، از اول شروع کنیم با هم. برای ایجاد کردن یک URL جدید، یک صفحه جدید که اگر بخواید درون همین اپ هوم این کار رو انجام بدید، میایم به این فایل URLs، دوباره یک با استفاده از پس یک مسیر جدید ایجاد میکنیم، یک اسم بهش میدیم، مثلا من اسمشو میذارم پروداکت، خب فوروارد اسلش یادتون نره. بعد طبق چرخه جنگو بعد از اینکه کاربر میاد URL رو وارد میکنه میره درون ویو. پس ما باید بیایم الان ویو رو مشخص کنیم. فایل ویوز رو صدا میزنم، دات یک اسم بهش میدم، اسمش هم میذارم مثلا all underline product. خب این از اسم ویومون و بعد طبق پیشنهاد جنگو میایم یک اسم به این URL خودم میدم، اسمش هم میذارم مثلا product. خب این از این. الان اومدم در واقع یک URL جدید ایجاد کردم، اسم ویوش هم مشخص کردم. حالا میرم این ویو رو مشخص میکنم، میرم به فایل ویوز، دوباره تمام ویوهای ما گفتم یک فانکشنن، اسم ویومون بود all products. تمام ویوها بدون استثنا یک ریکوست رو میگیرن، یک درخواست رو میگیرن و ریترن میکنن یک پاسخی رو. برای فرستادن پاسخ ما از HTTP ریسپانس فعلا کمک میگیریم، هرچند تو جلسات آینده دیگه از این با این HTTP ریسپانس کار نمیکنیم و میایم با همین رندری که خود جنگو برای ما ایمپورت کرده کار میکنیم که باهاش آشنا خواهیم شد. حالا مثلا من میخوام تو این صفحه بگم که مثلا فقط بگم صفحه محصولات، به انگلیسی هم میتونیم پاسخ بدین ها. خب حالا بریم یه بار اینو با هم چک کنیم ببینیم آیا درست هست یا نه. الان من یه بار اینو رفرش میکنم، این که میشه صفحه اصلی وبسایت ما. من میخوام برم به صفحه پروداکت، کافیه آدرس پروداکت رو بنویسم، پروداکت رو بنویسم، میبره ما رو با همون صفحه محصولات. یعنی کاربر میاد درخواستش رو وارد میکنه، اینجا آدرس رو در واقع وارد میکنه، یه درخواستی برای ما فرستاده و ما اون درخواست رو بهش در واقع به اون درخواست یک پاسخی رو فرستادیم. این پروداکت هم همین اسمیه که ما اینجا اومدیم مشخص کردیم. اگه من این پروداکت رو بکنم مثلا علی، الان اینجا بیام رفرش بزنم میگه پیج نات فاند، حالا اینو بکنم علی، میاد در واقع اون پاسخ رو به ما برمیگردونه. پس این در واقع مسیر، این پس سه تا در واقع مقدار از ما میگیره. اسم URL ویومون اینجا مشخص میکنیم، یک اسم به URL خودمون میدیم. چرا؟ چون اگر در یک اپ دیگه، الان ما یه اپ داریم، یه اپ دیگه همچین آدرسی داشتیم با هم قاطی نشه زمانی که ما میخوایم از این آدرس ها استفاده کنیم. یه خورده بریم جلوتر دقیقاً درک میکنیم این نیمه کجا به کارمون میاد، خیلی هم به کارمون میاد در واقع. پس این از در واقع شده چرخه جنگو.
الان ما هنوز با مدل ها و تمپلیت ها آشنا نشدیم، کار نکردیم. تو جلسات آینده میایم در واقع با اینها با این آشنا میشیم و این چرخه رو در واقع کامل میکنیم. یک بار دیگه من توضیح بدم. برای اینکه ما بیام یک آدرس جدید، یک صفحه جدید ایجاد کنیم، میریم درون همون اپی که قصد داریم بیایم در واقع این صفحه رو در واقع بگیم که این صفحه مربوط به این اپه. پس میریم این آدرس رو ایجاد میکنیم، میریم به فایل URLs، یک مسیر جدید، یک آدرس جدید ایجاد میکنیم با استفاده از پس. بعد از اینکه یک اسم براش انتخاب کردیم، یک ویوش رو مشخص کردیم و یک نیمی بهش دادیم، میریم به فایل ویو و اونجا اون اسم ویو در واقع اون ویویی که مشخص کردیم و اینجا ایجاد میکنیم. تمام ویوها یک فانکشنن که یک درخواست، یک ریکوست رو از کاربر میگیرن. برای همین ما باید بهشون یک مقدار ریکوست رو بدیم و با استفاده از HTTP ریسپانس یک پاسخ رو به کاربر برمیگردونیم. این میشه در واقع تا اینجای چرخه جنگو، یعنی کاربر درخواست رو وارد کرده، میاد توی یک URLی، اون URL مربوط به اون درخواسته و اینجا درخواست ها بررسی میشن، کنترل میشن و یک پاسخ متناسب به اون درخواست به کاربر ارسال در واقع برگشت داده میشه. این جایی که ما اومدیم اینجا URL رو مشخص کردیم. این هر بار که ما میایم یک اپی رو ایجاد میکنیم باید براش بیایم یک مسیر، یک آدرس براش مشخص کنیم. با استفاده از پس این کارو میکنیم برای اینکه این فایل های URLی که اینجا ایجاد کردیم رو هم شامل بشه این آدرسه، این در واقع پسه، این مسیره. میایم با استفاده از اینکلود در واقع اینو مشخص میکنیم و یک نیم اسپیس هم بهش میدیم تا در واقع طبق پیشنهاد جنگو یک نیم یک نیم اسپیس بهش میدیم تا اگر آدرس های مشابهی داشتیم، URL های مشابهی داشتیم، جنگو با هم قاطی نکنه و طبق این در واقع اسمی که میدیم بیایم اینها رو اصلا تفکیک کنیم. این اپ نیم هم یادتون نره، خیلی مهمه. حتما بعد از اینکه نیم اسپیس رو دادیم باید بیاین اینجا اپ نیم رو مشخص کنیم، وگرنه به شما ارور میده وقتی بخواید برین به اون آدرسه. اپ نیم هم همون اسم نیم اسپیسه. این از این جلسه. خسته نباشید. پیشنهاد میکنم یک چند تا URL خودتون ایجاد کنید، یک چند تا ویو ایجاد کنید و حالا اپ جدید ایجاد نکنید. اپ با هم خودمون ایجاد میکنیم. اصلا اپ ایجاد کردن کار سختی نیست، هیچ کار سختی نیست. این ویو و این URL رو چند تا URL و چند تا ویو ایجاد کنید تا این چرخه در واقع قشنگ دستتون بیاد. به چه صورت عمل میکنه؟ هرچند ما کلی URL و ویو تو این دوره کلی ایجاد میکنیم. خسته نباشید. ممنون که وقتتون در اختیار من قرار دادید. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.